سلام عزیزان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم با هم یک گل بدوزیم. تعداد گل برگای من 6 تاست. برای شما باز میتونه بزرگتر شه و تعداد گل برگاتون بیشتر بشه. اول میام اینجا دوخت تک قلاب رو میدوزم. خب ببینید حالا نخ شما میاد دوباره همین اول و سمت چپ گلبرگتون بیرون میاد و حالا به این دوخت ما دندون موشی میزنیم. کاملا فشرده. حالا باز شما از این فشرده تر هم میتونیم بدوزیم. خب این طرفش تموم شد. حالا میرم این یکی نخم رو میگیرم و بهش دندون موشی میزنم. خب اینم آخریش مرتبش میکنم و همینجا ببینید سوزنم رو توی پارچه میبرم. به این صورت. حالا بقیه گل برگارم دقیقا مثل همین میدوزم.
توی یه گلبرگشو یه ذره اینجوری، مثلا من طرف چپشون رو یه ذره اینجوری حالت بدین که یه فرمی بگیره. خب برای وسطش هم من یه دونه مروارید میدوزم. خب این از گل ما. امیدوارم که این آموزش هم برای شما مفید بوده باشه.